این سوراخ اینجاست. این سوراخ اولی اگر که نگاه بکنید تا از اتاق اولی اینجا شما تشریف بیارید، از اتاق اولی تا اتاق آخری به هم اصلا مستقیم به هم راه داره. زیر خزانه دیگی بود آتش زیرش میسوخت. الان جالب این الان یه درخت پسته هست دیگه. بله یه درخت. قلعه دهلی، البته دهستان خرمدشت از توابع کوهبنان. این قلعه در واقع در مواقعی که به روستا حمله میشد مردم استفاده پناهگاه ازش داشتن و هر اتاق و هر حجره‌ای برای یک خانواده از اهالی روستا بوده که در اینجا حالا مخفی می شدن یا جمع می شدن که بتونن با راهزنها مقابله کنن. طبعا اتاقای بالایی که حالا نشونتون میدم مال کدخدایی یا اربابی یا حاکم روستا بوده و بقیه مواردم برای اهالی روستا. قلعه مشخصه از استحکام خوبی هم برخوردار بوده. در واقع اون بالا اگه زوم کنم اینجا مال حاکمش بوده. بسیار. ایشون هم آقای زکیزاده هستن. درود بر شما. خوبید آقای زکیزاده؟ اینجا رو معرفی میکنی آقای زکیزاده؟ اینجا قلعه روستای دهلیه.
این قلعه متعلق دوران صفویه است. فکر 350 سال خدمت این قلعه است. بله. بعد این مردم روستا زمانی که دزد می اومده یا راهزنا می اومدن وارد روستا می شدن، تو این قلعه جمع می شدن و در قلعه می برای که از خودشون دفاع کنن. و اینجا چاه آب داشته، طویله گوسفند داشته دیگه. هر حجره‌ای هم مالی خانواده بوده. یعنی طوری طراحی شده بوده که اگه طول می‌کشید میتونستن زندگی کنن. اینم چاه آب داشته، امکاناتو داشتن، امکانات برای زندگی رو داشتن. اینم بیشتر جنبه دفاعی داشته. جزء معدود قلعه‌ایه که دارای 3 طبقه است. شاندشین 3 طبقه بوده. اکثر قلعه 2 طبقه بوده. یعنی اون طبقه سوم فکر کنم مال خان بوده. مال خان بوده. آره. 4 تا برج بزرگ داشته، برج نگهبانی. حالا در اثر گذشت زمان فرسوده شده، تخریب شده. دیگه خیلی اثری ازش نمونده از برج. بعد دیگه بسیار عالی. بعد تاریخ ساختش گفتین دوره صفویه بوده آره؟ آره. یعنی اینو اهالی درست میکنن یا معماری خاصی داشته؟ حالا معماریشو نمیدونم، من در جریان گذشتش نیستم. بسیار عالی. معماری خاصی داشته. مثلا اتاقا رو همه رو طوری هسته، اتاقا طوری قرار گرفته که از همه سال داخل همه ارتباط دارن. از یه مثلا یه دریچه که نگاه بکنی از دریچه اولی تا دریچه آخری با هم مثلا به هم خبر میدادن، مثل توش نگهبانی میدادن. آقا درود بر شما. شبا میرفتن بالای. خسته نباشید. سلام. حالا شما آقای زینالی هستم، مسئول شورای دهلی. آقای زینالی. آقای زینالی داشتین یه چیزی میگفتین جالب بود. بفهمید. این برج جلو هست، این 12 متر بلندی برجش هست. شبا برای نگهبانی در یه اتاقی که بالاش داشت میرفتن بالاش نگهبانی میدادن. بله. بعد که مثلا اگر یه موقع دزد چیزی اومد از اون بالای سوراخ داشت به پایین در چیز داشتن راه داشته، تیر میزنن یه موقع مثلا دزد نتونه وارد بشه. بعد یه آب انبار هست کنار همین قلعه، حدود 10 متری این قلعه هست که آب شربش خوردنشون اینها از اون استفاده کردن. آب شربشون رو از داخل قلعه که چای بود از اون استفاده می‌کردن. بعد معماری خاصش این مهمترین چیزش این هست که داخل این اتاقا اگر نگاه کرده باشید یه پنجره هایی داره. اینو بریم که نور داره. خب یه سوراخ‌هایی داره، اینها یه سوراخ‌هایی داره. این سوراخ اینجاست. این سوراخ اولی اگر که نگاه بکنید تا از اتاق اولی، اینا اینجا شما تشریف بیارین، از اتاق اولی تا اتاق آخری به هم اصلا مستقیم به هم راه داره. این معماری خاص خیلی مهمش این هسته که شبا با هم ارتباط داشتن. مثلا موقعی که برنامه چیزی بود. باریکلا آفرین. این خیلی مثلا چیز مهمی بود. یعنی بزرگترین قلعه ای که بعد از استان کرمان حرکت میکنید تا اینجا میایین، بزرگترین قلعه تو 200 کیلومتر استان کرمان همین قلعه است. یعنی از این سوراخه به اون اتاق خبر میده. اتاق اولی آره. اون اتاق خبر میده. کل قلعه این سوراخ‌ها به هم ارتباط داره. یعنی تا دور این سوراخ‌ها هست. جالب. این اتاق داره، این سوراخ داره. بعد جالب باریکلا. بعد دوباره از اینجا پله می‌خوره میره بالا، یه دستشویی داره بیادبی میشه که مال کل قلعه بوده که اون بالا ساختن که دوباره پایین قلعه پایین برجش چا داره. دوباره این اتاقا خودشونن اینجا یه راهرو داشت. اینجا اگر متوجه چیز باشید این پله اینه دیگه. ولی این پله‌های این پله‌ها میره بخوره به برج. میخوره به برج. آره. میشه بری بالا. بله. یعنی دیگه کار نظافت و این چیزا اینجا اتفاق میفته. و اینم یه اتاق بوده دیگه. بله اتاق بوده. این اتاق بوده. بعد از اینجا میره بالا، اونجا میره چیز هست دوباره داخل برج چای داشته که میرفته مثلا خیلی قلعه بله حساب شده ای بوده. یارانی. غیر از این قلعه دوباره ما 4 تا برج داریم داخل سه تا برج داریم. بله. برجا با هم مثلا چیز با هم ارتباط داشتن.
باید دار اونها با قلعه ارتباط داشتن. اطراف این قلعه الان اومدن یه بیکندایی داشتن که گوسفندا رو داخل بیکندا جا می‌کردن. هم دور تا دور این قلعه بیکن بود. الان بیکندا رو به مرور زمان پر کردن، برای خیابون کشی اینا پر کردن. تعدادی هنوز هست برای اگر مثلا خب الان بریم کجا رو ببینیم؟ برجا رو ببینیم؟ برجام بیرونه. بله بفهمید. اینا که آقلای گوسفنداشون بوده. اینا آقلای گوسفنداشون بوده که وسط معمولا دام و اینا رو تو قلعه تو وسط یه جای نگه می‌داشتن. تمام دامشون رو وسط قلعه نگه داشتن، خودشون اطراف قلعه زندگی می‌کردن. قلعه دو طبقه هست. اونا که لوژ نشین بعد طبیعتاً یه جای چیزام داشت دیگه برای مثلا حالا کاهی چیزی برای دام. برای دام هم تو اتاقاش مثلا هم گوشه اتاقای گوشه‌های هست، این اتاقایی که مثلا به هم ارتباط نداشته باشه انبارای علوفه‌شون بوده. انبارای علوفه‌شون بوده. بله. این سیستم خبر کردنشون جالب بود. از معمارش خبری ندارید؟ اطلاعی ندارید نه؟ به سنمون نمیخوره. بابای ما میگه از معمارش خبر نداریم تعریفی که. یعنی خب تازه بابای ما که مثلا 70 80 سنش بود که مرد تو این قلعه زندگی نمی‌کرد. خدا رحمتش کنه. من فکر می‌کنم از دوره صفوی هم قبل‌تر باشه. یعنی اگه تو دوره صفوی بود سینه به سینه نقل میشد. خیلی اصلا این من الان نزدیک 60 سال بالای 60 سال سنم هست، به همین حالت هست. خیلی هم پیگیر شدین که این قلعه رو پیگیر باشن درستش کنن. حیف از قلعه بوده. چرا درست نمی‌کنن؟ کسی خلاصه یکی میگه بودجه کمه، یکی میگه هزینه‌اش بالاه. خب نه الان این صاحب این قلعه کیه؟ صاحب این قلعه میراث فرهنگی. میراث فرهنگی اگه باشه درست. صاحب قلعه در اصل مردم اهالی هستن، ولی خب اهالی مردم واگذار میکنن به میراث فرهنگی. اهالی واقعا واگذار میکنن یا نه؟ در خودشون شورا هست، من خودم کتبا مینویسم میدم. آقای من اسم شریفتون باز یادم. عباس زینالی هستم. آقای زینالی ما تمام ایران داریم میریم خب. بله. این قلعه ها زیاده خب. بله. من بعضا مشارکت کننده خصوصی آوردم خب. بله. ولی مثلا خیلی از قلعه ها من میدونم مثلا شورایی بوده، مال اهالی بوده. تا زمانی که نخوان استفاده کنن همینطوری میمونه، خراب میشه. تا میخواد یه سرمایه گذار بیاد 10 تومن میکنن 100 تومن 100 تومن میکنن. ببین نه من دارم این مشکلی میگم، میخوام ببینم این مشکل هست یا نه و اگه هم باشه این مشکل شما که شورا هستین حل کنید. این برجی که داخل بهتون گفتم ببینید یه ستون طرف بود، یه ستون طرف. این برج این سقف پوشیده بود بالاش یه اتاقک بود. اینجوری دو تا سوراخ بود، یکی این طرف می‌نشست یکی اون طرف. تو همین اتاقک می‌نشستن. این در میشه. این در میگفتن اگر یه زمانی مثلا میگفتن یه زمان دوز اومده بوده از اون بالا تیر زدن بشو، خلاصه دوزا فرار کردن، هیچ دزدی نتونسته داخل این قلعه نفوذ کنه. یعنی بعد دور اون برجاشون علاوه بر اینکه مثلا برجا هست داری یه سوراخ‌هایی داره، مثلا اگر یه موقع وارد قلعه شدن از اون سوراخ‌ها را گریز داشته باشه. یه راه گریز هم داشتن. الان هست. یه راه مخفی داشتن. راه مخفی داشتن. آب انباری که میگفتن پشت این خونه، یعنی این خونه رو ساختن پشت این خونه. ما دیگه این جلو رو نگذاشتیم بسازن، گفتیم از بین میره. آره دیدش هم میگیره. راه مخفیایی که اونجا بهتون گفتن راه مخفیاش اینا. این خیلی گود بود اینجا رو دیاری شنریزی که به خاطر که اطراف قلعه خوب باشه. از اون طرف یعنی گودتر بوده اصلا باستر بوده. خیلی اصلا راحت میشد دلا از توش بیای بیرون که اگر یه موقع مثلا اون طرف از در قلعه نفوذ کردن از این دو طرف را گریز داشته باشه. ولی از بیرون مخفی بوده دیگه، دیده از بیرون مخفی بوده، پیدا نبود راش. بله بسیار. اصلا توش هم مثل دری اینطوری بود بی حالت که کسی نتونه نفوذ کنه به قلعه. بسیار عالی. آب انباری که داخل قلعه بهتون گفتم که از آبش استفاده میکردن، این آب انباره. آب انبار وابسته به قلعه بود. مردم آب آشامیدنیشون از قلعه برمی داشتن استفاده میکردن چون که نزدیکترین جا به قلعه بود. آب انبارن تمام این منطقه‌ای که پشت آب انبار هست بیابون بود. از آب بارون میآوردن داخلش پر میکردن، مردم استفاده میکردن. تا چندین سال بعد از قلعه مردم استفاده میکردن از آب این آب انبار. چون در واقع خدمتش طولانیه. خیلی با همراه با قلعه امکان دار باشه. شاید بناش هم همون قدیمیه. بناش همون قدیمی است. خود آب انبار داخل زمینه. سقفش که دیگه شما دارید میبینید تو از آب شرب خوردن و همه چیزشونه. این معمولا مساله چی بوده؟ آجر بوده و گچ. یعنی گچ میذاشتن مثلا گچ و گیر آهک، یعنی داخل آب انبار کاملا آهکه. نه خود مساله این گنبده رو ساروش نمیدونن چیه والا، خیلی محکم. الان حدود شاید چندین ساله که یاد نمیاد، شاید 200 سال 600 سال باشه که قدمتش باشه. هست آره. خب ورودیش کدومه؟ ورودیش اینه اینجایه.
ورودیش اینجا، از اینجا ورودیش پله میخوره، 13 تا پله میخوره میره تا میرسه به کف آب انبار. الان جدیدن دیگه اونها بسته جلوش، از اینجا تا اون پایین میره 13 تا پله میخورد میره پایین. اونجا بسته نبود چون که این روستا قبلا آب شرب نداشت، اومدن جلو اینو بستن، آب با تانکر بعد میوردن میریختن داخل این شیر گذاشته بودن، مردم برای آب شربشون استفاده، آب خوردنشون استفاده میکردن، بهداشتی باشه، به خاطر بهداشتی جلوشو بستن. اینجاش سردریش قشنگ سالم بود، بچه‌ها دیگه خراب کردن دار از بین بردن. حالا اینا رو دیار بود ان شاء الله. ما الان داریم میریم بافت قدیم روستا رو ببینید، اونجا رو نگاهی بکنید که بعضی خونه‌هاش به اتفاق آقای دهیار موهای زکی‌زاده. بله. بریم بافت از برج، اول از برج قدیمی و با ساختمان‌های قدیمی که زندگی می‌کردن مردم توش. بله. یه بازدیدی داشته باشید. آرومتر. شجری نکن. اوه. اول خداحافظ. هر شما خوب سلامت باشید. خب اینجا کجا بود؟ اینجا بافت قدیم روستا که زندگی میکردن. بافت قدیم روستا زندگی میکردن مردم توش. اینن که اون برجی که بهتون فرمودن یکیش اینه، دو تا دیگه هم بالا هسته. حالا اگر که دوست داشته باشید بخواید داخل برج نگهبانی بود. برج نگهبانی این دور با قلعه اینا 3 تا برج بوده، اون با این علامت میداده، اون یکی 3 تا ردیفه، این به قلعه علامت میداده. اینا هم دوره قلعه، هم دوره قلعه. این خونه قدیمی بوده، خونه هایی که توش زندگی میکردن. این یه اتاقه، اون یه اتاقه. ما به این میگفتیم صوفه. بهش میگفتیم صوفه. حالا این خونه ها مال افراد ضعیف روستا بوده. خونه هایی که مثلا یه خورده مال اربابایی بوده، خیلی اونها از اینها بهتر هستن. ساختشون بهتره، اتاقش خیلی بیشتره. بعضی خونه ها بود که 3 خانوار تو هم زندگی میکنن، 4 خانوار تو هم با هم زندگی میکردن. این سقف گنبدی همه جا. گنبه‌ای نه، این سقف گنبه‌ای. اصلا این روستا کل خونه های قدیمی سقفش گنبه‌ای است. گنبه‌ای میگن. بله ما میگیم گنبه‌ای. هم سقف بلندتر میشد، هم سقف بلندتر میشد، هم بله هم خیلی قشنگ. اکثرا خشتیگلی هم هست که اون زمان آجر اینجا خیلی کم بود که نمی آوردن. میاشم باشه، دراش باشه. من تو خونه یه پیرزادی زندگی میکرد، خیلی پیر بود، یادمه تقریبا من بچه بودن، شاید 100 سال داشت. بافت قدیم روستایی. این خونه الان که مشاهده میکنید، این خونه رو من خودم توش زندگی بچه بودم توش زندگی میکردیم. 4-5 خانوار تو این خونه زندگی میکردیم. مثل الان میگن واحد، اون موقع واحد دیگه نبود، میگفتن همسایه بودیم با هم. این خونه 3 خانوار تو هم زندگی میکردن. این خونه کناری میدید 2-3 خانوار با هم زندگی میکردن. این کوچه هاشو و راهاشو که از اینجا مردم می اومدن میرفتن. خیلی اصلا کلا آثار رو نابود کردن. نسل جدید خراب کردن. خیلی اصلا کوچه های قشنگ، خونه های به هم ارتباط نزدیک و خوب. بعد همه رو نسل جدید اومد خیابون بندی کرد و خراب کرد. و حالا خیابون بندی بکنن درست بکنن، ولی نشانه‌هایی از این زندگی قدیمی حفظ بشه. بله واقعا همون حیفه واقعا که این میراث بی با ارزشی از بین بره. این حمام قدیمی روستامون هسته. بعد کنم مرمت واسطی. الان تشریف بیارید. ببخشید. بعد از اون پاشور وارد اینجا راه میشد.
از این راه رو می اومد. اینجا رختکن بود. اینجا رختکن بود. همون پاشوری که گفتم اونجا یه رختکن بود. بعد دوباره اینجا می اومد، از اینجا میاد وارد گرم خونش میشه. اینجا نماز خونش بود. اینجا یه پاشور بود، اینجا نماز خونش. آب جوبی که میگفتم میمد این تو، از اینجا دوباره میرفت تو اون پاشور اون طرف. بعد دوباره این گرم خونشه. گرم خونش هم طوری بود، این خزونش که میبینید اینجا خزونش بود، زیر خزونه دیگی بود، آتش زیرش میسوخت، حتی تا اینجاها دنباله آتش خونش بود که وقتی اینجا می‌نشستی وسط اصلا نمیشد بشینی، اصلا از بس داغ بود. اینجا دیگه بود، داره اینجا دیگه رو دیگه مسی. بله دیگه مسی بزرگی بود. اون از اونجا میبینید پشتش آتش خونه بود. این تو خزونه میرفتن، قبلا توی خزونه با خودمونم بچه بودیم میرفتیم. اینجا کجاست آقای زکی زاده؟ این خونه کت خدا میگفتیم. خونه کت خدا. آره. خونه ارباب نشین روستا بوده. بله. یه اتاقش مال خود کت خدا بوده. سه طرف هم مال 3 تا بچه‌ها بود، 3 تا پسر بود. هر بچه خونه مال یه عضو از خانواده بوده. خونه‌ای که قدیم بوده خیلی تخریب شده. بعضی خونه‌ها بوده کلاً 4 طرف بود، 4 تا سفره بوده. هر سفره 2 تا خانواده توش می‌نشستن. خونه‌ای بوده که 8 نفر زندگی می‌کرد. 8 تا 8 خانواده. 8 خانواده. 8 خانواده. بچه‌هاشون اینجا که مثلا پر جمعیت بودن، مثل الان نبود که مثلا یه بچه یا 2 تا بچه. خانواده داشتن 9 تا، 10 تا، 12 تا تا 12 تا فرزند داشتن. بیشترشون 5-6 تاشون تو یه خونه زندگی می‌کردن با پدر و مادرشون. بسیار عالی. خونه سید عبدالحسین آل طاها هست. این خونه نزدیک به 100 سال پیش ساخته شده. بعد زمین‌های اینجا چون ارتفاعش از سطح قنات بالاتر بود، به عمق 1 متر توسط کارگر کنده شده، گود شده، با خاکش دیواره اطراف چینده شده که برای کشت درخت آماده بشه. درخت چی؟ درخت پسته. اینجا بخاطر اینکه کم آبی شده، قبلا محصولات اینجا گندم و جو و سبزیجات بوده، ولی به خاطر کم آبی به کاشت پسته روی آوردن. بله. کوههای اطراف اینجا قدیم درخت بنه داشته. بنه حالا درختایی هستن که چند هزار سال قدمتش بود. من پستای وحشی هم میگیرم. آره بنه هم پسته وحشیه. بله. دیگه بعد پیوند خوردن، اهلی شدن دیگه. حالا بیشتر ذات این درخت‌ها همون بنه رو میکاشتن قدیم، بعد پیوند پسته محلی بهش پیوند می‌ذارن. عباس آقا این فکر کنی قدمتش چقدر این خونه؟ بالای 100 ساله. بالای 100 ساله. بله. الان جالب این الان یه نوع درخت پسته هست دیگه. بله یه درخت. این الان کی آماده میشه برای این فروردین شروع میکنه به حساب سبز شدن و شروع به بار دادن. و این باغ پسته بسیار زیبا. بله. و یک محصول مهم و با اهمیت برای اهمیت و کم آب هم زیاد لازم نداره. بعد یه مزیت هم که این خونه داشته پایابی بوده که این قسمت هست. اینجا یه دالون پله می‌خوردیم رفت تا عمق 12 متری. بله. پایین تو عمق 12 متری به قنات وصل می‌شده. یه اتاقی که پایین بوده به عنوان یخچالشون استفاده می‌کرد. هم آره هم آب سردکن مثل آب سردکنش بوده. این یخچال طبیعی بوده. یخچال طبیعی بوده. اینجا بوده. بله اینجاش اینجا بوده دیگه پرش کرد. چاهشون داشت. تا جلوتره. همینجوری پله می‌خوردیم رفت پایین. از اینجا وصل می‌شد به اونجا. اونجا رشته قناتیه. بله. رشته قناتی هست برای سرای پایین دسته. و اینم اتاقاشو
این اتاقا اینجام دیگه. الان همین خونم یعنی ظرفیت این داره که یک عمارتی برای خودش بشه. این مطبخشون بوده، تنورشون و این مطبخشون بوده. بله. تو این نو پخت میکردن و آشپزی میکردن و